اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الف لام میم. الف لام میم. تنزیل الكتاب لا ریب فیه من رب العالمین. نازل شدن این کتاب که در آن هیچ شکی نیست از سوی پروردگار جهانیان است. ام یقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. آیا میگویند محمد آن را به دروغ بافته است؟ نه، بلکه آن حق است از جانب پروردگار توست تا هشدار دهی قومی را که پیش از تو هشدار دهنده ای برایشان نیامده است، شاید هدایت شوند. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع افلا تتذكرون. الله کسی است که آسمان ها و زمین و آنچه را میان آنهاست در 6 روز آفرید، سپس بر عرش قرار گرفت. شما را جز او هیچ کارساز و شفیعی نیست. آیا پند نمیگیرید؟ يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. کار جهان هستی را از آسمان تا زمین تدبیر می کند، سپس در روزی که مقدار آن 1000 سال از سالهایی است که شما می شمارید به سوی او بالا می رود. ذلك عالم الغیب والشهادة العزیز الرحیم. این توصیف دانای پنهان و آشکار، پیروزمند و مهربان است. الذي احسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الانسان من طین. همان کسی که هرچه را آفرید به نیکوترین وجه آفرید و آفرینش انسان را از گل آغاز کرد. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهین. سپس نسل او را از عصاری از آب ناچیز پدید آورد. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قلیلا ما تشکرون. آنگاه اندام او را سامان داد و از روح خود در آن دمید و برای شما گوش و چشمها و دلها قرار داد، چه اندک سپاس می‌گزارید. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. و کافران گفتند آیا هنگامی که مردیم و در زمین ناپدید شدیم آیا در آفرینش تازه‌ای خواهیم بود؟
بلکه آنان به دیدار پروردگارشان کافرند. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ای پیامبر بگو فرشته مرگ که بر شما گماشته شده جانتان را میگیرد، سپس به سوی پروردگارتان بازگردانده میشوید. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. و اگر ببینی مجرمان را هنگامی که در پیشگاه پروردگارشان سرهایشان به زیر افکنده اند، گویند پروردگارا دیدیم و شنیدیم، پس ما را بازگردان تا کار شایسته‌ای انجام دهیم. بیگمان ما به قیامت یقین داریم. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. و اگر می‌خواستیم به هر کس هدایتش را می‌دادیم، ولیکن سخن من حق است که جهنم را از جنیان و آدمیان همگی پر می‌کنم. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. پس به کیفر آنکه دیدار امروزتان را فراموش کردید عذاب را بچشید. بیگمان ما نیز شما را فراموش کردیم و عذاب جاودان را به خاطر اعمالی که انجام میدادید بچشید. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تنها کسانی به آیات ما ایمان میآورند که چون به آن پند داده شوند سجده کنان به زمین افتند و پروردگارشان را به پاکی بستایند و آنان تکبر نمی کنند. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. پهلوهایشان از بسترها در دل شب دور می شود، پروردگارشان را با بیم و امید می خوانند و از آنچه به آنها روزی داده ایم انفاق می کنند. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرة اعین جزاء بما كانوا يعملون. پس هیچ کس نمی داند چه پاداش‌های عظیمی که مایه روشنی چشم هاست برای آنها نهفته شده است به پاس آنچه که در دنیا انجام می‌دادند. افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. آیا کسی که مؤمن است همچون کسی است که فاسق است؟ نه، هرگز برابر نیستند. اما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات
جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. اما کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند، پس برای آنها باغهای بهشت جاویدان خواهد بود. این به عنوان محل پذیرایی از آنهاست به پاداش آنچه که انجام می‌دادند. وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ كُلَّمَا أَرَادُوا أَن يَخْرُجُوا مِنْهَا أُعِيدُوا فِيهَا وَقِيلَ لَهُمْ ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ الَّذِي كُنتُم بِهِ تُكَذِّبُونَ. و اما کسانی که فاسق شدند، پس جایگاهشان آتش جهنم است. هرگاه که بخواهند از آن خارج شوند، به آن باز گردانده شوند و به آنها گفته شود بچشید عذاب آتشی را که آن را تکذیب می کردید. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. و یقیناً به آنان از عذاب نزدیک این دنیا پیش از عذاب بزرگ آخرت میچشانیم، شاید بازگردند. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ. و کیست ستمکارتر از آن کسی که به آیات پروردگارش پند دهند آنگاه از آن اعراض کند. بیگمان ما از مجرمان انتقام خواهیم گرفت. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ. به راستی به موسی کتاب تورات دادیم، پس ای پیامبر گرامی از دیدار او در شک و تردید مباش و ما آن تورات را وسیله هدایت برای بنی اسرائیل قرار دادیم. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. و از آنان پیشوایانی قرار دادیم که به فرمان ما مردم را هدایت می کردند، چون شکیبایی ورزیدند و به آیات ما یقین داشتند. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. مسلماً پروردگار توست که در روز قیامت میان آنها در آنچه اختلاف می کردند داوری می کند. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. آیا برای آنها روشن نشده است که چه نسل‌های بسیاری را پیش از آنها هلاک کردیم که اینان در خانه‌های ویران شده آنها راه می‌روند؟ بیگمان در این نشانه‌ها و عبرت‌هاست. آیا نمی‌شنوند؟ أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به
فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم افلا یبصرون. آیا ندیدند که ما آب را به سوی زمین خشک و بیگیاه میرانیم؟ پس به وسیله آن کشتزار را بیرون می آوریم که چهار پایانشان و خودشان از آن میخورند. آیا نمی بینند؟ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. و گویند اگر راست گویید این پیروزی کی خواهد بود؟ قُلْ يَوْمَ الْفَتْحِ لَا يَنفَعُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِيمَانُهُمْ وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ. بگو روز پیروزی کسانی که کافر شدند ایمانشان سودی نخواهد داشت و نه به آنها مهلت داده می شود. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. سپس ای پیامبر از آنها روی بگردان و منتظر باش که آنها نیز منتظر هستند.